خب بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان بحث ما سر موضوع نیتیو ویلن است که در ترانکینگ گفتیم بینی قسمت میایه وقتی که شما باشین چی کردم سکیوریتیه متوجه شدین قسمت می نشته میکنین شو باشین که دی بیم در پاکتری سر که اینجا نشکوبتر نشان میده. وقتی که شما نشته میکنین شو انترفیس چی؟ انترفیس ترانک. دیگه اینجا یک موضوع دیگه به نام نیتیو ویلن میایه که بین منظور نیتیو ویلن چی است دیگه قسمت چرا این میایه. دوستان در این تپولوژی شما متوجه باشین نیتیو زمان استفاده میشه که پاکتای انتک داخل انترفیس ترانک اکسچنج شود. یعنی به چی منظور؟ همیشه وقت دوستان داخل اینمی پورت ما گفتم وقتی ترافیک بیرون میشه او باید تک بخوره. کی تک میزنیش؟ ISL یا ایزوتوتون کیو. این دو نفر هستند که تک میزنن. این حالا وقتی که ترافیک شرطش است که از پورت اکسس اگزیت شود. از کی اگزیت شود؟ از پورت اکسس. از این پورت اکسس یا از این پورت اکسس ترافیک چی شود؟ بیرون شود. پس از این پورت که بیرون شد اون وقت چی میزنیش؟ تک میزنه. حالا اگر ترافیک از خودش بیرون شود، مثلا ترافیک DTP، ترافیک اینجا متوجه شین باشین که میره با شما در کپچر نشان بدم، در این قسمت کپچر اشاره میکنین متوجه شین STP ترافیک. از این ترافیک از PC نیست. این ترافیک دوستا از خود سویچ است که از خود سویچ بیرون میشه. پس این ترافیک هم در پورت ایت رنگ میره هم در پورت ایت رنگ میره. پس این میره چی تک میزنه دوستا؟ ایرا تک چی نمیزنه؟ تک نیتیو میزنه. میگیش چی است؟ نیتیو است، یعنی انتگ است. نیتیو انتگ مانا میده. خب اصلا نیتیو خودش ویلن اصلی یک چیزی است که داخل خودش میباشه. دیفولت میگه وقتی که کدام نفهمم که مربوط کی میشه، مربوط کدام ویلن است. درست است؟ میگه وقتی که نفهمم که نمی دیتا مربوط کدام ویلن میشه، موضوع تگ چند میزنم؟ تگ ویلن نیتیو میزنم. که الان نیتیو ویلن خودتون تعیین میکنین. دیفولت یک میباشه. باز تگ نیتیو ویلن چند است؟ یک است. یعنی هر ترافیک انتک بدون تگ پیش سویچ برسه موضوع تگ چند میزنه؟ تگ یک. تگ یک چی است؟ نیتیو ویلن است. نیتیو ویلن به می خاطر است. متوجه شدین؟ پس بنابراین دوستان در قسمت هم اینجا گفته شده که نیتیو که هست در ایزوتوت کیو کار میکنه، در ISL باز نیست. چرا در ISL نیست؟ دوستان یک مسئله دیگه هم است. الان سوال از شما میشه که بعض جا شما باز میگین که در ISL کانسپت ایزوتوت نیتیو وجود نداره، اما در میباشین در ISL وجود نداره، در ایزوتوت کیو وجود داره. اما شما سوال میکنه که در ISL پس چرا نیست نیتیو ویلن؟ خب اگر بفایی که تک خو ISL هم میزنه، ISL هم باید انتگ روان بکنه، متوجه هستین؟ اکسچنج بکنه. اما در اصل اینمی ترافیکایی که انتگ میایه این میگم میتونه که از یک سویچ دیگه باشه، دیگه وندر باشه، مثلا جنیپر باشه یا اوبی باشه. متوجه هستین که این دو سویچ در دیفولت کانفیگریشن خود کامپتیبل نیستن. سویچ جنیپر با سویچ هواوی یا سویچ سیسکو. جنیپر که شاید استاندارد در نظر گرفته باشه یا جنیپر استاندارددار گرفته باشه، اما سیسکو اکثرا کرن می باشه پروپرایتری خودش است. پروپرایتری خودش درش رن می باشه. به او خاطر جنیپر یا هواوی که سیسکو کامپتیبلی نمیکنه. پس اینجا میگه وقتی که یک لینک اینجا گرفتی از سیسکو اینا بردی در جنیپر سیسنی این حالا یک نوع پروتکل در DTP یا STP جنیپر سیسکو استفاده میکنه، این مود دیگر استفاده میکنه. یک پروتکل از خود چند مود داره. یعنی یک مود شی استفاده میکنه، یک مود شی استفاده میکنه. مودا دیفرنت شد یا نشد؟ کامپتیبل پس بنچون در مون پروتکل نیست. پس نیتیو به این خاطر است که میگه تو باید ترافیک جور کنی از اون پروتکل. اون پروتکل داخل نیتیو ما بدی، ما بعد این سویچ ببرم. ولی سویچ شخص بفهمه که ترافیک از یوزر نیست، از کی است؟ از خود سویچ است. پس این توسط نیتیو باز میفهمه. باز این سویچ رو انتک روان میکنه. انتک روی روان کرد، این میفهمه که این مربوط پی سی ها نمیشه. نه مربوط 10 میشه، نه مربوط 20 میشه. یعنی این مربوط کی میشه؟ مربوط خودم میشه، مربوط سویچ میشه، چون انتک اومده. توجه هستین؟ به این خاطر بین دیفرنت وندرها هست نیتیو، اما بین سیم وندر که سیسکو هست در ISL باز وجود نداره. اینجا گفته شده که فریم بدون تک is considered native VLAN traffic. یعنی هر ترافیک که تک نخورده باشه بازور سویچ تگ ویلن یک میزنه که میشه نیتیو ویلن. و در ضمن گفته must be match. یعنی نیتیو ویلن باید در دو طرف مچ باید بکنه، سیم باید باشه. اگر سیم نباشه یک طرف یک چیز بگیره دیگه چیز لاین پروتکل داون میشه، ترافیک اکسچنج نمیشه باز. چون توسط نیتیو
گفتم این طرف سکوت سویچ با سکوت چنی پر اگریگیشن میکنن یا کانورسیشن میکنن بین هم دیگه خود چی میکنن کانورسیشن بین هم دیگه خود میکنن یا اون پروتکل‌های ایتون خود کلکتیو میکنن بین هم دیگر مجموع جمع میکنن پس به خاطر گفتن نیتیو باید سیم باشه اگه این طرف سویچ دوستا فکر بگو که نیتیو یک شد این طرف رفتی 10 ساختی یا رفتی 100 ساختی پس این کانفیگریشن خود در ویلن یک روان میکنه برای اما این کانفیگریشن سویچ به اساس ویلن 20 میشناسه پس اینجا کلاینت پروتکل زیاد داون میشه بلاک میکنه پورتا با سیم باید بگیرین سعی کنین و در ضمن گفته شده که if there is one frame that want to across to the interface trunk I'm going to leave them alone and don't tag it پس نیتیو ویلن وقتی که در سویچ دیفاین میشه دوستا همیشه وقتی که این کدام ویلن انتقال میده ترافیک که تک نخوره باز در این پورت بدون تک روانش میکنه برزی به این که رسید بازی میفهمه که مربوط کی میشه مربوط ویلن نیتیو میشه که دیفولت باز یک است به این ترتیب منظورش ازی بوده و با دیفولت گفته ویلن یک است نیتیو ویلن در کدام گپ نداره اینجا یک توضیح بارش داده شده و میریم بالای کانفیگریشنش چه قسم نیتیو شما چی میکنین چنج میکنین نیتیو در کجا چنج میشه در پورتایی که ترنگ باشه پس بنابراین ما در کجا باید شوم داخل اینترفیس ترنگ باید شوم اینترفیس چی باید میشم اینترفیس گیگ 01 اشتباه میکنم که اینترفیس گیگ 01 سویچ پورت ترنگ چی کو نیتیو تاین کو نیتیو چی نیتیو ویلن کدام ویلن میگم باش ما ویلن جور میکنم چون ویلن یک از دیفالت نیم من اشتباه میکنم میگم ویلن 100 چی باشه مثلا نیمش باشه نیتیو ویلن 100 نیمش چی شوه ویلن 100 نیمش نیتیو شوه اینترفیس گیگ 0 چند است 01 است دیگه سویچ پورت ترنگ نیمش چی شوه نیتیو ویلن چند باشه ویلن 100 باشه انتر دی ویلن چی شد چند شد آلریدی خود ترنگ هست متوجه هستین آلریدی ترنگ بوده شو اینترفیس چی میگن اینترفیس ترنگ است و ایجان چی است 100 نیتیو آل دوستا اینجا مسیج میتونم شما میگن نیتیو ویلن مسمچ یعنی میگه تو یک طرف هستی یک چیز گرفتی من دیگه چیز گرفتم اینا متوجه هستین میگه ریسیو کردم بی پی دی و the inconsistent pair VLAN ID 10 100 on the giga 02 ویلن 1 و گفته شده که اون طرف که هست دوستا ویلن آیدیش 10 هست از نیتیو از ما 1 است و اینجا گفته شده که بلاک کرد پورت میبینید که پورت گفتیم چی میشه بلاک میشه باز مسیج داده که نیتیو ویلن مسمچ شده من دیسکاور کردم که گیگ 02 از ما 1 است و از اون طرف گیگ 01 است از سویچ 1 خودم سویچ 2 هستم سویچ 1 گیگ 01 ش باز چی است 100 است متوجه هستین که این پورت از این سویچ میگه که این سویچ این پورتش میگه پس این پورت چی شده پورت حالا بلاک شده دیگه باید نیتیو سیم باشه اگه یگان وقت مشکل خلق شده دوستا که نیتیو چنج کرده اما پورت بلاک بوده هرچی کردین پورت اپ نشده خب بسته بینیم در فکرتان می باشه که پورت بلاک شد حتما نیتیو چنج است و مسیج هم میده به خاطر داخل اینترفیس گیگ شیم باید نیتیو چنج کنیم گیگ 0 چند است گیگ 02 است درست است نشته کنیم سویچ پورت فرانک نیتیو چی باید باشه ویلن 100 باید باشه و ویلن 100 هم باید اضافه بکنیم نشته کنیم ویلن چند ویلن 100 نیمش چی باشه نیمش هم نیتیو باید باشه انبلاک پورت چی شد پس انبلاک شد بلاک شده بود پس انبلاک شد دیگه نیتیو ویلن از هم چنج شد که نشته کنین شو اینترفیس چی اینترفیس فرانک انتر میکنین از این که از نیتیوش 100 شد از گیگ 02 گیگ 01 که در بالاست از یک است مشکل نیست دیگه چون نیتیو پورت پر پورت است ای پورت و ای پورت نیتیوش مهم است و جدا ای پورت و ای پورت اینجا را 100 دیفاین کردی سعی سی طرف یک است هیچ مشکل نداره هیچ وقت نمیشه دوستا که اینی دینی پورت ویلن یک تک بزنه در ای پورت بیاد چون در پورت فیزیکال ترانکینگ باز نیتی ویلن تک نمیخوره در پورت تکش نمیزنه فقط این طرف و این طرف توسط دی پی اگری خدا بشناسن که مام تگم نیتیویم در پورت یک است امام یک است اگه طرف 100 شد این طرف هم میگه باید 100 باشه چون ما ترافیک انتگ از این پورت روان میکنم برای این باز بفهمه که نمی مربوط ویلن یک میشه و بین هر دوی ما باید یک ویلن نیتیو باشه این به این خاطر است باز دی پورت کنم میایه بازی اگه دی پورت روان میکنه دی پورت چک میکنه که نیتیو از پورت چند است میگه نیتیو از 100 است نیتیو ویلن از چند است 100 است بازیش انتگ برای روان میکنه برای که روان کرد این باز میفهمه که این تگ نداره این نیتیو است مربوط چی میشه ویلن 100 میشه این که از دوستا پورت پر پورت سگمنت انتخاب میشه پر پورت سگمنت
تو individual دیاگرام بسته دیاگرام در نظر نمیگیره. دیگر موضوع سکیوریتی نیتیو ویلن ایشیو است دوستا که یکی از کانسپت هایی است که دوستان شما بخاطر ویلن هاپن اتک را میگیریم که ویلن هاپن اتک توسط نیتیو ویلن میشه. و اینجا گفته شده دوستا فکر بکنین که اینی کی است؟ هکر است. در قسمت این در یک پورتا فکر بکنین که پورت هر پورتی که باشه یا به این ترتیب چون خود از این پورت کدام اکسس نساختینش فکر بکنین که مربوط ویلن یک میشه پورت از دیفولت دیگه کل پورتا چون مربوط ویلن یک میشه. دیگه این میخواد که دوستا با اینی فریم ترافیک روان کنه خودش داخل یک است اما با این فریم ترافیک روان کرده نمیتونه چون این پورت گفته مربوط ویلن چند میشه 20 میشه خود یک 20 ارتباط گرفته نمیتونه و راوتر هم نیست که ترافیکش راوت شه. بنان این یک چی میکنه؟ خب مشکل نیست خودش مربوط ویلن چند میشه؟ ویلن یک میشه. یا اگر ویلن یک هم نشه فکر کنین که خودش مربوط ویلن 10 میشه. خودش مربوط چی میشه؟ ویلن 10 میشه نه؟ خب حالی آدم چی میکنه؟ این آدم دوستا ترافیک جور میکنه در ابتدا خب ویلن یک میباشه حال ویلن یک است متوجه هستین ویلن یک است یا در ویلن یک میباشه و در عقب از این باز فریم خودش مودیفای میکنه. تولسا هست دوستا در بازار تولسای هکینگ است که پاکت روان میکنی باز رو چنج میری کدینگ داخلش میکنی باز پاکت سن میگید سن کدا میره یا ویروس جور میکنن پاکت سن میگن سن میشه با مدسنشن اون پاکت داخلش ویروس است میره. توجهین این تولسا است که کار را میکنن و از طریق پی سی میشه از طریق هکر پی سی بله از طریق کیبل که با پی سی اومده نه این فقط یوزر است در پی سی کانکشن داره دیتا روان کرده میره خلاص این اکسس نداره کانفیشن بکنه این فقط دیتا روان میکنه و داخل همین دیتا خود ویروس فکر گمانده داخلش ویروس مانده خودش ویلن یک است متوجه هستی باز اینجا تگ ویلن چند زده تگ ویلن 20 زده در پیشرویش اینجا باز در خود فریم ویروس مانده این رسن میکنه به سرور این روان میشه به سویچ میفهمه که مربوط چی میشه مربوط ویلن یک میشه این نیتیو است انتگ است باز داخل پورت ترنگ را میبره چون اینی پورت سویچ و اینی پورت سویچ ترنگ میباشه دی پورت که میبریش باز ویلن یک ریموو میکنه ویلن یک ریموو کرد دیگه تگ تاش نمیمونه و در پشت سر پاکت باز یکر پیش از پیش ویلن 20 تگ زده بازی میته پورت بازی میته وقتی که این دوستا آمد پیش از این سویچ به شکل فوروارد میشه پیش از این این میبینه که ویلن 20 است ویلن 20 است اینی سویچ پورت ترنگ چی را متوجه میشه ویلن 20 متوجه میشه وقتی که متوجه شد اتومات ترافیک از داخل برودکاست دومین 20 چی میکنه جوینت میکنه از یک گرفت داخل 20 انداخت متوجه هستی داخل 20 افتید که 20 افتید ترافیکش روان میشه به سرور روان شد سرور اکسپت میکنه و بالاخره داخلش ویروس میباشه داخل سرور چی میشه ویروس داخل میشه و سرور ویروس میزنه و داون میشه یا هاپن داس اتک میکنه درست است سرویسز شات داون میکنه هزار کاپ دیگه است یعنی توسط نیتی ویلن اتک صورت میگیره که را به نام ویلن هاپن اتک یاد میکنه پس نگاه وقتایی که این هکرها هستند در فیلم‌ها میگن لایت‌ها را چنج میکنن لایت‌های ترافیک ریموتلی او باز طریق دیگه میشه او فقط کامیونیکیشن داشته باشید در نتورک او خود دیگه قسم است که بخشای سکیوریتی کامرا است هر نتورک هر قسم است فرق میکنه کلش یک قسم نیست و بگویم اون همین قسم میشه نه در دنیا بگردین هیچ نتورک پیدا نشده که سیم باشن برید داخلش کار کنی یک چیز باشن هر نتورک دیفرنت است فقط کانسپت تکنولوژی را بفهمید که این کانسپت تکنولوژی نمیتونه است شاید فیلن اوپن اتک ما به این سناریو گفتم شما در جای دیگه بخونید یک سناریو دیگه بخونید اما کانسپت اینمی است که توسط خود نیتیو ویلن بالای یک ویلن دیگه اتک میشه با یوزش نیتیو ویلن اما اون بخش سکیوریتی کامرا است و بیخی یک بخش دیگه است او دیگه قسم اتک داره است این اتک نیست دو قسم یک چیز وجود نداره توجه هستین او دیگه نتورک است دیگه نتورک است این طریق سویچ است بله فقط یوزر در سویچ اکسس داره در سویچ کیبلش بلک است دیگه بلک شد دیتا رو در سویچ روان کرده میتونه دیگه اگر فکرش باز است که چی باید کارمند است که سویچ بله آیا کارمند دادی است کارمند دادی است درست میخواد که سرور داون کنه فقط هدفش اینمی است که سرور داون کنه اتک میکنه برایش درست است که سنفینگ تولز هم است تولزایی که از داس اتک میکنه فقط میتونه که بازم به این شکل گفتم فریم خود چنج بکنه مودیفای کنه ویلن 20 بانه میفهمه که ویلن 20 داخل سرور است فقط دم ویلن 20 پودکاست روان کرده میره خودش داخل ویلن 10 است
اول تگ ویلن خودش می باشه، باز ویلن یک میزنه، باز ویلن 20 میزنه، 3 تگ ویلن 20 خودش میره در سویچ. توجه هستین؟ اونجا داخل نتیف که میره با سویچ میره، این میبینه که مربوط نتیف میشه، تگ 10 داره. یکی طرف در سویچ که سرور از دور اونش میکنه، اونجا اون نتیف میشناسیش. او که باز میکنه فریم میبینه که 20 خورده داخل برودکاست 20 راونش میکنه. 20 راون کد ویروس هست در کل پی سی آی که مربوط ویلن 20 میشه به او ویروس میره. کلشون داون میشه. دیگه یک مسئله است دوستا و موضوع دیگه ویلن منیجمنت است. یعنی دوستا ما شما گفتیم قسم یک پیشتر یک موضوع نتیو بود. موضوعی که اینجا تمام ویلنا داخل نتیو علاوه است. ببخشید داخل ترانکینگ تمام ویلنا علاوه است. از ویلن 1 گرفته تا 4094 که نورمال ویلن 1 تا 1001 است دیگه. درست است نه که این سوچکا که هستن مدلش پایین است 2950 ای از 1 تا 1005 سپورت میکنه. سوچک مدلش بالا باشه 3750 به او تا 4500 هم سپورت میکنه ویلنا را. خب هر وندر دیفرنت مدل دیفرنت است. پس ما باید منیجمنت بکنیم که کدام ویلن داخل این پورت ترنگ الاو باشه، کدام ویلن الاو نباشه. فعلا برات میگه که داخل اینمی گیگ 01 تو که ترنگ است ویلن 1 الاو است، ویلن 10 الاو است، ویلن 20 هم، ویلن 100. پس میره چه قسم مودیفای کنم؟ بگم اینجا فقط ویلن 10 و 20 میره. درست است نه؟ ویلن 1 نتیف نیست، اینی باید ریموو شه. فقط دیجا چند میره؟ 10 20 30. اینی میره چه قسم 10 20 میبخشین 100. پس این ویلن یک چه قسم ریموو کنم از این. درس مسترزی است که این موضوع را به نام ویلن منیجمنت یا ویلن الاو لیست و یا هم منوال پرنینگ یاد میکنم. سه نام داره. ویلن منیجمنت، ویلن الاو لیست و یا هم منوال پرنینگ. منوال پرنینگ خودش چی است دوستا؟ منوال پرنینگ گفته کنترل میکنه انفورمیشن که وقت یا کدام ویلن باید در انترفیس ترنگ چی شوه فوروارد شوه. یعنی تعداد ویلنی که در انترفیس ترنگ اوترایز باشه اون را با ما شما منوال پرنینگ منیجمنت میکنه. کانفیگریشن ویلن داخل یک پورت ترنگ منیجمنت میکنن و برنامه منوال پرنینگ هم یادش میکنن چون ما منوالی میریم ریموو میکنیم، ویلن منوالی میریم بعد میکنیم، ویلن منوالی میریم ریموو میکنیم. به خاطر منوال پرنینگ میگن، منوال جداسازی میگن یا از حذف کردن میگن. و از موضوع اس تی پی دوستا بعدن ما از هم گفته جلوگیری میکنم، بعدن با اس تی پی را خواندیم بازی موضوع براتون روشن میشه. دیگه فقط اینمی است که تعداد ویلن در پورت ترنگ تعیین میکنه، چقدر ویلن باشه چقدر نباشه. پس را میریم دوستا داخل خود سویچ پورت ما تعیین میکنم. داخل گیگ چند 01 در کدام انترفیس سیستم بسیار زود میباشین که داخل این پورت که نتیوش چند است 100 است نه، اما ویلن 1 داخل از ایج باید اوترایز نشه. پس داخل این سویچ میشم 01 enable configuration terminal interface fast gig 0 چند است 01 است. صحیح است. حالا که من اشتراک کنم دو انترفیس ترنگ دوستا اینجا انتر میکنین ببینین که از ویلن 1 و 10 20 100 کلش علاوه است. اینجا باز گفته شده ویلن الاو ترنکینگ از 1 تا 4005 و فعلا که اکتیو است 1 و 10 و 20 100 است. پس میگم یک اکتیو نباشه پرنینگ شو. متوجه هستین؟ پس میریم چه قسمی انجام بدم. نشون میکنم که سویچ پورت چی؟ سویچ پورت ترنگ. سویچ پورت ترنگ بیشتر نتیف آل چی تعیین میکنیم؟ الاو تعیین میکنیم. الاو ویلن یعنی الاو لیست منظورش است دیگه. درست است نه الاو ویلن. خب میگه چی کنم؟ اگر من خواسته باشم individual امو سی ویلن ابانم پس نشون میکنم ویلن 10 اسپیس 20 و چند 100. پس میگم ویلن میباشیم دیگه کار نمیکنم. در جینیوس در ریال کار میکنه دوستا که اینجا نقطه بانین باز دیگه ویلن تان نشته کنین، باز دیگه ویلن نشته کنین. خب اما دیگه جدا جدا باید کنین. میگم ویلن 10 بان، ویلن 20 بان و ویلن چند بان 100 بان. حالا نشته کنین دو شو انترفیس ترنگ. بله نه میبخشین فقط ویلن چند مانده 100 مانده. نه آخرین ویلن که مانده او را مانده فقط ویلن 10 مانده و بس 100 مانده. نه اما ویلن 10 و 20 هم دیگه ترافیکش چند نمیشه. سعی کو اگر ما بیم دوستا دی قسمت بگویم پینکو پین کردن نمیتونه فاست فوروردینگ میگم زودتر نشان بده بیکاز تایم اوت چون ویلن در دیگه از این پورت ترنگ ریموو شد دیگه کامیونیکیشن کردن نمیتونه. پس من چی بکنم دوستا؟ بهم نشته کنم که سویچ پورت چی؟ سویچ پورت ترنگ چی کو الاو ویلن اضافه کو. حال چی نشته میکنم؟ بیشتر خب فقط ویلن نشته کردم ویلن 100 مان. حالا اد نشته میکنم میگم اد کو میبخشین آل نه اد کی را میگم اد کنم
نشته میکنم 20 آمد، در آمد. چند عد کو؟ در عد کو، انتر میکنیم. حالا نشته کنین دو شو انترفیس ترنگ، میگه بر علاوه 100 داوم چی شد؟ عد شد. پس حال پین کو، حال پین کرد. اما 20 پین کرده نمیتونه. چطور پین کرد؟ خب مربوط ویلن 20 میشد. یه بردش مربوط ویلن 20 نمیشد. اینجا ویلن 20 چه تو ترایس نیست، ها؟ روی دام میشه داره میشه نه خب 20 میشه. اشتباه شده حتما اینجا. خب دو شو ویلن بریف 11 مربوط 20 است، میبینی؟ 11 مربوط 20 است. این باید نوترایزش نکنه. چون ویلن 20 تا ترانکینگ الاو نیست. سعی کنین نشته کنین دو شو انترفیس ترانک، نه؟ دو شو انترفیس چی میگه؟ انترفیس ترانک. سعی کنین دا و 100 است، 20 نیست. خب 20 تا باید اجازه نده. خب پاکتریستر از دیگه خرابی را داره. در اصل اجازه باید نده. خب در اول اجازه نمیده. دیگه ویلن 20 هم باید اد بکنین. پس نشته میکنین که سویچ پورت چی؟ سویچ پورت ترنگ. الاو کو چی را؟ الاو کو چی را؟ الاو کو ویلنه. کدام ویلنه؟ میگم اد کو. پس ویلن 20 هم اد کو. سیسنی ویلن 20 هم چی کرد؟ اد کرد. دو شو ویلن دو شو انترفیس ترنگ 20 هم اد شد. سیسنی اینو اگر کلش بخوای الاو شوه فقط یک نشه. پس من نشته میکنم که سویچ پورت ترنگ الاو کو چی را؟ ویلن چنده؟ آل میگم کلش. درست است؟ حالا نشته کنین که شو انترفیس ترنگ ببینین کلش الاو شد از 1 تا 405. اما میگم یک ریموو کو. فقط من چی نشته میکنم دوستان؟ نشته میکنم سویچ پورت ترنگ درست نه؟ الاو چی؟ ویلن چند؟ ویلن چی کو؟ میگم ریموو کو. کی را ریموو کنم؟ یک. میگم یک ریموو. یک ریموو کرد دیگه. ببین یک برآمد. حالا میگه از دو به اون طرف کلش است. متوجه هستین؟ از دو به اون طرف کلش است. یک مسئله دیگه هم است. اگر من اوشتر کنم که این قسمت متوجه باشین. کوشن مارک بانین اکسپت نوشتر کنین. اکسپت بدونه. میگم اکسپت یک یا ریموو مورم میده. بدون یک دوستان متوجه هستین؟ گفته الاو. اینی گفته الاو میکنه ویلنس اکسپت the following. یعنی بدون نمو ویلن که بیتی دیگه کلش الاو میکنه. دیگه اون نمو رو اد میکرد. آدم یک تا اد میکنین. آل کلش اجازه میده. اکسپت یک ریموو میکنه. نه هیچ کدام اجازه نمیده. ریموو اون ویلن ریموو میکنه. سوال؟ اگر مشخص بشه موثق تعداد اجازه نده از دار تا ایسا رو اجازه بده. میشه؟ او کماندش کار نکرد. تو میشه. سعی کن نشته میکنی ویلن. خب نشته میکنی که مثلا از یک تا به چند این تو یک داش میتی به این شکل از یک تا 10 تا 100 میگه اجازه بده. خب میگه از یک تا 100 اجازه بده. دیگه کس اجازه نده. این دیگه کار میکنه. انتر میکنه. دیگه نشته کنین دو شو انترفیس ترنگ. میگه از 1 تا 100 علاوه از دیگه کلش بلاک است. نه باز میتونی که بری بگویی مثلا از 200 تا 300 اجازه بده. دیگه اجازه نده. اونم قدر خودش مشخص میکنه. اونم قدر اجازه. این هم توپولوژیش. سوال است؟